روز سوم ایرانگردی با دوچرخه در مسیر شهرستان خوی. امروز روز سوم سفرمونه که از اورمیه استارت کرده و ما تو پارک ملت سلماس خوابیدیم دیشب و بعد چند روز یه خواب تقریبا کاملی رو داشتیم. الان بیدار شدیم با سرویس چند فرسخی فاصله داریم و مجبوریم وسیله ها رو جمع کنیم بعد بریم دستشویی. صورتمون هم نشستیم. اینجا همون پارک ملت سلماسه که دیشب اومدیم، بغلم مصلاست. اینجا یکی از قدیمی ترین پارک های شهر سلماسه. دعوای خیابونی بچه های مدرسه رو داریم میبینیم. سر فکر کنم کلاه دعواشون شده. نون تازه هم رفتیم گرفتیم که با این ترکیب سمی خرما تخم مرغ بزنیم تو رگ. رفتیم نون بگیریم با خرما تخم، نون که نه پنیر، اون رو گرفتیم پنیر بگیریم کنار خرما بزنیم. میگن طرف فقیره فقط نون و پنیر میخوره. الان همین پنیری که گرفتیم کیلویی 300 تومنه، یعنی باید لاکچری باشی. چوس مثال پنیر 30 تومن، باید لاکچری باشی که بخوای نون و پنیر بخوری. گردو رو زدیم و تخم مرغ اومدیم روش. چه شود؟ با پس زمینه صدای این بچه های بیکار دبستانی. قهوه‌ام که نخوری خلاصه روزت به نظرم شروع نمیشه. حتی مطلب رو در نهایت با قهوه باید ادا کرد. اینجایی که به لحظات ملکوتی فومگیری قهوه ترک میرسیم. دیگه صدای این بزمچه ها بذاره. به اوف، این یعنی عشق. من هیچ وقت از هندزفری شانس نیاوردم. هرچی میگیرم یا خراب میشه یا کنده میشه این سرش، یا اینکه اینجوری این گردنیش با یه حرکت خیلی ساده میشکنه. مثلا اینجاش باید الاستیک باشه، حالت فنری داشته باشه. دیروزم اینجا رو زدم ترکوندم. سفر قبلی هم اینجاش این سر هندزفریم گیر کرد به فرمان دوچرخه کنده شد. هر سری هم ماشاءالله چند صد تا هم باید بدیم هندزفری تهیه کنیم. حالا اینو مجبوریم با چسب جادویی قطری سرهمش کنیم. خب انقدر لفتش دادیم که ساعت 11:50 میخوایم 10 دقیقه دیگه هم صبر کنیم که قشنگ بشه ساعت 12 و تو اوج گرما شروع کنیم به رکاب زنی و استارت مسیر به سمت خوی. بریم ببینیم امروز میرسیم خوی یا نه. یه چیز جالب در مورد سلماس اینه که بافت در واقع خیابانای شهر سلماس به شکل شطرنجی طراحی شده، ساخته شده از زمان قدیم و سلماس در واقع یکی از مهمترین و قدیمی‌ترین شهرهای استان آذربایجان غربی حساب میشه که اسم سابقش هم شاپور بود. شاپور ولیعهد زمان در واقع ساسانیان. شهر سلماس یا شاپور سابق پنیرهای خیلی معروفی هم داره، در واقع پنیری
که به اسم پنیر کوزه‌ای ما شنیدیم. همین مواقع در واقع زمان بهار و اوایل تابستون میذارم بار بیاد، زمان پاییز دیگه آماده میشه برای استفاده. حالا من رفتم بگیرم، ما الان تیر ماهیم، گفتن که فعلا بار نیومده و اوایل پاییز کوزه ها رو باز میکنن که استفاده کنن برای فروش، در واقع میذارن تو مغازه ها. برای چی نگه داشتیم؟ برای این آلوبالوهای خوشگل و خوشمزه و خوش رنگ. بچینیم یه 2 کیلو بچینیم. میگن اگه رهگذر باشی بخوای میوه بچینی حلاله. حالا ما هم 2-3 کیلویی میچینیم. چیکار میکنی؟ چیپس میخوری؟ سایکل توریستای اولی که افتادم به جون این درخت و آلوبالو میچینم. چیکار کنیم؟ شربت درست کنیم، چای درست کنیم، مربا درست کنیم، خلاصه همه چی درست کنیم باش که حج سفرمون کم بشه. آلبالو پلو یاد رفت. آلبالو پلو. خب مسیر رو استارت زدیم، الان توی جاده هستیم، وارد مسیر جاده شدیم. متاسفانه این جاده هم شونه نداره و خیلی جاهاشو مجبوریم اینجوری توی مسیر خاکی رکاب بزنیم. خدا به خیر کنه. بازم که مدرسه دیر شد. خدا حافظ شهر سلماس. ایشون به خاطر اینکه از روی این پله نرم و سربالایی نیافتن منو مجاب کرد که مسیر خلاف برم. رفیق باکلک. اینو بریزم تو اینو بریزم. هدف از این کار بیشتر شستنشه.
شهر گل آفتابگردان، شهری که تخمش کل دنیا معروفه. بریم به سمت شهر خوی. خبر داری ساعت چنده؟ ساعت 6:30 هنوز نهار نخوردیم. دمدمه های غروب یه له و لورده رسیدیم خوی. ساعت نزدیک 7 ما هنوز نهار نخوردیم. یه تخت گاز اومدیم که به تاریکی نخوریم. بالاخره خسته و کوفته له و لورده رسیدیم خوی. و اولین پارک که رفتیم، البته پارک تلاش، خیلی کوچیک بود، اصلا پارک حساب نمیشد، بوستان بود، خیلی کوچولو بود. حالا زنگ زدیم به یکی از دوستان خویی که خودش اینجا نبود، گفت که بریم پارک شیخ نمیدونم چی بود، اومدیم الان اینجا پارک شیخ چیچی. خیلی هم شلوغ، آلاچیق و اینا هم نداره. گفتیم میایم یه چیزی بخوریم، بعدش حالا تصمیم بگیریم شب و کجا بریم، کمپ بزنیم، اقامتگاه بریم، یا اینکه حالا یه سری به کاچ سورفینگ هم بزنیم. بالاخره به آرزومون رسیدیم. بعد کش و قوس فراوان تونستیم برسیم خوی و ساعت چنده؟ ساعت تقریبا 8 که ما بعد کلی رکابزنی و خستگی تونستیم با هزار مصیبتی از یه جایی هم نون تهیه کنیم. نون که پیدا نمیشه. بعد البته یه گوشه نون رو موش خورده که من جاش لیمو گذاشت. بریم که داریم میلرزیم از گرسنگی. مسیر بسته شد و یه نفر دستگیر شد. یعنی کی میتونه باشه؟ یعنی چیکار کرده؟ خب غذامونو خوردیم و یه چایی زدیم، دست و صورتی شستیم. در آخر حسن ختام امروز، یا درسته بگیم امشب، چای آلبالو، مواد لازم، یک کتری، پیکنیک کوهنوردی و به مقدار مورد نیاز آلبالویی که امروز دزدیدیم. بریم بذاریم بجوشه که قبل خواب بزنیم تو رگ که خواب خوشایندی باید داشته باشیم. بچه شبتون بخیر. بریم که فردا ماجراجویی بزرگی در پیش داریم. شبتون بخیر.